سلام، به صفحه آخر هفته خوش آمدید. دادگاهی در تهران برپاست که برخی متهمانش قضات و بازپرسان سابقند. اتهام متهمان پرونده اکبر طبری دریافت رشوه و سوء استفاده از موقعیتشان است. یکی از آنها غلامرضا منصوری است. من غلامرضا منصوری قاضی بازنشسته قوه قضاییه هستم. طریق مرز هوایی فرودگاه حضرت امام برای درمان یک بیماری صعب العلاج از کشور خارج شدم. من به جمهوری اسلامی و رهبری عزیز و عدالت دستگاه قضایی ایمان کامل و اعتقاد راسخ دارم. حتما به سفارت جمهوری اسلامی مراجعه می کنم تا مقدمات برگشتم به کشور و شرکت در جلسه دادگاه و دفاع را انشاءالله فراهم کنم. از اینم استقبال می کنم. حالا فعالان حقوق بشر در تلاشند که آقای منصوری را با اتهامات حقوق بشری در خارج از ایران تحت تعقیب قرار دهند. بیژن قاسمزاده متهم ردیف 11 پرونده که در دادگاه با کت و شلوار حاضر بود، بازپرس دیگری است که چهره‌های زیادی را برای فعالیت‌هایشان در فضای مجازی تحت تعقیب قرار داده. او همان کسی است که حکم فیلترینگ تلگرام را هم داد. سال‌هاست که درباره برخورد دوگانه با متهمان سیاسی و اقتصادی می‌شنویم. آنچه در دادگاه اکبر طبری می‌گذرد چه تصویری از برخورد با مفسدان اقتصادی به ما می‌دهد؟ متهمان اقتصادی چه کسانی هستند و چه کسانی معمولاً تحت تعقیب قرار می‌گیرند؟ در این برنامه سعی کردیم از کسانی دعوت کنیم که دیده‌ها و شنیده‌های دست اولی از برخوردهای قضایی با استانداردهای دوگانه دارند. مهمانان این برنامه تقی رحمانی، فعال ملی مذهبی از پاریس هستند. خود آقای رحمانی بارها در ایران بازداشت شدند. همسر ایشون نرگس محمدی هستند، فعال سیاسی و اجتماعی که بارها به رفتار نامناسب باهاشون در زندان اعتراض کردند. مازیار خسروی، روزنامه نگار از تهران با ما هستند. آقای خسروی بعد از اعتراضات سال 88 در سال 89 در واقع بازداشت شدند. امیر امیرقلی، فعال و روزنامه‌نگار حوزه کارگری هم از تهران با ما هستند. آقای امیرقلی به خاطر فعالیت‌هایشون در حوزه کارگری در سال 97 بازداشت شدند. و مهدی رستمپور، خبرنگار ورزشی از کوپنهاگ دانمارک با ما هستند. آقای رستمپور خبرهای مربوط به برخوردها با ورزشکاران و فعالان رسانه‌ای رو دنبال کردن و از نزدیک بیژن قاسمزاده رو از زمان کشتیگیری ایشون میشناختن. خوش آمد میگم به همه شما. آقای رحمانی، شما جلسه دوم آقای طبری رو حتما دیدید، دادگاهشون رو. نظرتون چیه راجع به حرفایی که اونجا زده شد؟ ببین، آقای طبری خیلی محکم صحبت میکنه و شاید خلاصه فکر میکنه در این بازی که واقعا قربانی شده. اگه مقایسه کنید با عیسی شریفی، خب دادگاه غیر علنیه، دادگاه ایشان علنیه. خب عیسی شریفی معاون قالیباف سردار علم خواست دفساد باشه آقای، ولی باید ببینیم پشت پرده این سخنان آقای طبری چی. خب مشخصه این قوه قضاییه ایران ساختارش، فساد ساختاری در نظام وجود داره، در قوه
قوه قضاییه بیشتر و آقای رئیسی میگه زائقه نظام با فساد همراه نیست. این واقعا اثبات این از توی آقای رئیسی خیلی سخته. مثلا معاون حقوقی آقای رئیسی حجت الاسلام مصدقه. حجت الاسلام مصدق کسانی در فاجعه کهربایی که درست کردن محاکمه کرد و تقریبا همشون هم آزاد کرد، الان معاون حقوقیه و میخواد استقلال قانون وکلا اون نیم درصدش هم نابود کنه. ببینید وقتی ما این شاکله رو جلوت میذاری یا رفتار خود آقای رئیسی در حال 67، آقای رئیسی به نظر من با کمک آقای خامنه‌ای اومده یک بسفساد سر سامان بده. من این را سال 65 هم دیدم، وقتی که اون آقای فاضل خداداد اعدام شد به جای رفیق دوست جا به جا شد، به تعهد دادن آوردنش ایران ولی اعدامش کردن، ولی فساد در سیستم بانک ایران روز به روز بیشتر شد. یا جمع شدن امیر منصور پروندی، امیر منصور آریا که مثلا اعدام شد. ببینید یه نکته باید در نظر بگیرید، مسائل اقتصادی دو جوره. نظام بخش خصوصی غیر مرتبط چو میزنه، نه اجازه نمیده بورژوازی مستقل از خودش به وجود بیاد، ولی بورژوازی دولتی و نظام باهش مدارا میکنه و متناسب با جناح بندی های حکومت بهش حمله میکنه. یه روز باید مثلا یه مدار لاریجانی ها برن عقب، آقای طبری عمده میشه، فعلا آقای قالیباف رو بورس کپکش خروز میخوانه، محاکمه آقای شریفی که فساد چند برابر آقای قالیباف و فاسدترین دوره شهرداری هم در دوره آقای قالیباف بوده مخفیانه. چرا پای تعاون سپاه در میانه، چرا پای منافع شهرداری با قراردادهایی که با سپاه بسته و بعد از این باید آقای قالیباف هم ادامه بده در مجلس، موانع برداره، سپاه بیاید ماشین سازی رو هم بگیره دست خودش، خودروسازی رو هم بگیره دست خودش، برنامه دارن. اینجا این میشه مخفی. اینجا یه آقای رئیس میگه آقای نظام با فساد درگیره، برای من یک شعار بسیار تو خالیه. با توجه حالا تجربیات فردی من میدارم برای شما بگم، اعلام ماشاءالله چیزایی که در زندان ها تو اون 14 سال گذشته دیدم. بذارید از آقای خسروی یه چیزی بپرسم. آقای خسروی در دادگاه دادستان گفته بود که آقای منصوری گفته موبایلش رو گذاشته بود، ما فکر می‌کردیم که هر موقع بخوایم میتونیم ایشون رو برگردونیم. نظرتون راجع به این حرف دادستان چیه؟ آیا اساساً رفتاری که با مثلا فعالان سیاسی و مدنی هم میشه به این شکل هست که مثلا با اگه بگیرن موبایلشون هنوز جواب بده سراغشون نرن؟ ببینید این واقعا از وقتی که گفته شده، من واقعا هر چه بیشتر فکر میکنم کمتر میفهمم که یک متهمی در یک پرونده به این مهمی می‌فرمایند که گوشیشون اینجا بوده. من تو هر چی فکر می‌کنم متوجه نمی‌شم این گوشی بعد از این همه مدت اصلا چگونه خاموش نشده. حالا به شارژ زده بودن، این شارژر چه شارژر خوب و با کیفیتی است که تمام این مدت بوده، بعد کسی هم شک نکرده که این گوشی تکون نمی‌خوره. مثلا توی اولین چیزی دوستانی که سابقه بازداشت دارن می‌دونن که اولین چیزی یا احضار دارن، اولین چیزی که رخ می‌دهد اینه که اگه پاسپورت شما داشته باشید ضبط میشه یا طبیعتاً شما ممنوع الخروج میشید، حداقل اتفاقی است که رخ میدهد. حالا یک همچین چیزی واقعا برای من بسیار بسیار عجیب هست. از اون طرف هم برام عجیب هست که ما هموطنانمون میدونن برای گرفتن یک ویزای کشور اروپایی چه دشواری هایی دانشجویان ما، کسانی که دنبال کسب و کار هستن، کسانی که به خاطر مسافرت خانوادگی میخواهند بروند، چه دشواری هایی برایشون هموار میشه. گاهی پیش میاد که شب تا صبح در پشت این سفارتخانه ها معطل میشن و صف نیستن، ولی این بزرگوار به راحتی ویزا گرفته. من واقعا برام عجیب هست و همین دلیل هست که من این تحریم هایی که انجام میشه رو باور نمی کنم، برای اینکه عملا علیه مردم رخ میده، علیه کسانی که باید باشد. شما میبینید به راحتی یک مقام این گونه قوه قضاییه ایشون میفرماید برای درمان ویزا گرفته است رفته است. دوستان میدونن ویزا آلمان گرفتن برای یک ایرانی عادی چقدر دشوار هست. همه اینها رو که کنار هم میگذاریم، از ماجرای گوشی و ممنوع الخروج نشدن تا ماجرای ویزای آلمان و اون فیلمی که این دوستمون پخش کرد که برمیگردم و فرداش میرم خودم رو به سفارت ایران معرفی میکنم و هنوز رخ نداده، که خب اینها همش واقعا انقدر عجیب و غریب هست این داستان که فکر نمیکنم برای کسی باورپذیر باشه. شاید. همش خیلی عجیب و در این حال شبیه فکاهه هست این حرفا. آیا امیرقلی نظر شما رو هم بشنویم، چون شما جزو کسانی هستید که فعالیت‌های اقتصادی رو پوشش میدید، دادگاه‌های کارگری رو، خودتون به زندان رفتید به خاطر فعالیت‌های کارگری. شما نظرتون چیه راجع به اون چیزی که در این دادگاه دیدیم؟
اولین سلام عرض می‌کنم خدمت شما و بینندگان عزیزتون و دیگر دوستانی که این همراه ما هستند. دادگاه های امسال آقای توری شوهایی است، در شوآف هایی است که آقای رئیسی و گروهی که ازشون حمایت میکنه داره میکنه برای اینکه بگه ما اومدیم داریم با فساد مقابله میکنیم. دلیلش هم خیلی ساده است، معیشت اکثریت مردم، معیشت طبقه کارگر به طور خاص به شدت در چند سال گذشته زیر فشار تحت خطر افتاده. خیلی از آدم ها دیگه محتاج نون شبشون هم با درآمد ها با هزینه هایی که دارن نمیتونن زندگیشون رو تامین کنن و در مقابل آدم هایی رو میبینن که از میلیارد ها دلار و چند میلیون دلار به عنوان پول خرد صحبت میکنند. دادگاه آقای طبری یک در واقع یک استکان کوچک از دریای عمیق فسادی است که اینها میخوان بگن ما داریم با این برخورد میکنیم. در مورد آقای دادگاه آقای شریف صحبت شد، چون جاگم ایشون تو همین پرونده آقای بود به نام محسن ساجدی نیا، ایشون هم اتاق من بود تو زندان، من اومدم بیرون تازه محبت شدم، ایشون اسمشون مستعاره، یعنی انقدر نفوذ دارن که آدم میاد با اسم مستعار وارد زندان میشه. کسانی که سیستم امنی بازداشت بودن میدونم همچیزی امکان پذیر نیست. چرا اسم مستعار آقای امیرقلی چرا اسم مستعار دارن؟ این من واقعاش من بیرون زندان متوجه شدم که ایشون به اسم محسن ساجدینیا کارتکس شده، پرینت داره، اظهارنامه واسش میاد. اینو باید سیستم امنیتی پاسخگو باشه، سیستم قضایی پاسخگو باشه که چه شکلی میشه شما یه آدمی رو بگیرید و اسم مستعارش رو وارد تمام مراحل کنید. خب ایشون فردا به اسم واقعی خودش از زندان میره بیرون و هیچ کس هم پیگیرش نیست. یعنی سوء پیشینه نداره دیگه. نه سوء پیشینه نداره، چون واقعا اسمش چیز دیگه است. شما من یادم از چند وقت پیش در تلویزیون با همکار ما صحبت میکردید در مورد اتفاقایی که تو زندان برای شما اتفاق افتاد، تقریبا از نزدیک کسانی رو که در مورد پرونده فساد مالیشون نوشته بودید میدیدید. ممکن راجع به این تجربه بیشتر برای ما بگید چه حسی داره که شما به عنوان یه روزنامه‌نگاری که دارید در اون حوزه در واقع اقتصادی کار می‌کنید، راجع به مفاسد اقتصادی می‌نویسید، میرید تو زندان و اون کسانی رو که می‌بینید که راجع به کارهاشون نوشتید؟ این که آدم‌ها رو شما توی زندان می‌بینی شاید برات یه پارادوکس جالبه که شما علی آدم ها نوشتی گفتی آدم ها فساد دارن، خود سیستم میگه فساد دارن، اینها رو میگیره و شما رو هم میذاره در کنارشون. ولی وقتی وارد کن ماجرا میشه میده بین زندانی سیاسی و عقیدتی، نه من نوعی و زندانیان مالی، تفاوت بسیاری در زندان هاست. تبعیضی که میشه آقایون اونجا همشون ولایی هن، همشون وامدار نظام هن، همشون خودشون رو سرباز نظام میدونن که امروز در این جبهه باید بجنگند. من به ذهن یک اسم میبرم، آقای محمد رضا توسلی، آقای بخشایش، آقای هادی رضوی. من یه خواهم یه چیزی یادآوری کنم برای اینکه شاید جالب باشه. سالها قبل، حدود 20 سال قبل، سید ابراهیم نووی طنزنویس معروف در زندان در دادگاه بود، قاضی دادگاه سعید مرتضوی بود. با همون طنزی که داره آقای نووی برگشت بهش گفت منو نفرست پیش این قلم به دستان مزدور، منو بفرست پیش قارتگران پیتول مال. در واقع منظورش این بود که اونجا در بند اقتصادی وضع خیلی بهتره. شما اونجا بودید آقای امیرقلی، ممکنه یه مقدار بیشتر به ما بگید که این تفاوت‌ها چی است؟ این تفاوت‌ها در اصل چیزی که اسم بردن که این دوستان با 20 سال حبس دارن، با 8 9 ماه حبس دارن، همشون بیرونند. شما یه زندانی سیاسی گیری باید که اتفاق براش بیفته. ما سعید ماسوری رو داریم متجاوز از 20 سال در زندان یک روز مرخصی نیومده. دوستان امثال اینها زیاد هستن که خالص ببره. این یه تفاوت. تفاوت دوم به این چه حرفه که اجازه بزن آدمایی که زندان رو تجربه نکردن یه خورده بی‌معنی باشه. ولی زندان محیط فوق العاده محدود و بسته است. شما زندانی سیاسی کتاب می‌خوای باید به 150 نفر آدم بیاری سوجن بگی آدم‌های زیادی مراجعه کنی، درخواست بنویسی، نام بنویسی، آیا کتابی که وزارت ارشاد ما مجوز داده چاپ شده بتونه بیاد یا نه. شما می آدم بغل دستت روزانه براش داره جزوه میاد. مواد غذایی شما میخوای خیلی سخت باید برید فروشگاه آیا داشته باشه یا نداشته باشه. برای دوستان خارج از زندان مواد غذایی میاد. شما تو زندان کسایی که بودن میدونن تخت یعنی چی. بعد مدت‌ها تو صف تخت وایسی، دوستامون در میاد تو راحت بهش تخت میدن. اتاق‌های خلوت رو بهشون میدن. اتاق خلوت حداقل چیزش اینه که شما توی اتاق مثلا 15 نفر 35 نفر آدم زندگی نمیخواد بکنید. تایم تلفن بیشتری در اختیارتونه. درگیری ها و کانتاکت هایی که به هر حال به وجود میاد تو محیط های شلوغ اونجا خیلی کمتره.
متوجه. برای در مجموع زندگی برای یک بازداشتی اقتصادی خیلی راحت تره تا یک بازداشتی سیاسی. آقای رستم، شما از نزدیک آقای قاسمزاده رو میشناسین، کمی راجع به این آشنایی بیشتر به ما بگید. درود بر شما مهمانان برنامه و بینندگان محترم. نیمه دوم دهه 70 بود که آقای قاسمزاده به عنوان لیسانس حقوق به باشگاه نیروی زمینی اومد برای گذراندن خدمت سربازیش و در سطح تیم ملی نبود، اما خب کشتیگیر خوبی بود. و بعد از اینکه منم تو اون باشگاه بودم و چیزی که به خاطر میارم اینه که بعد از اینکه تحصیلاتش تموم شد وارد دستگاه قضایی شد. بعد دیگه من در ایران نبودم، اما وقتی که مساوات جهانی 2011 مساوات جهانی در استانبول برگزار شد، آقای قاسمزاده از طریق حجت الله خطیب که اون موقع رئیس فدراسیون کشتی بود به عنوان رئیس کمیته انضباطی منصوب شد. یعنی به هر حال هر دو هم از یک استان بودن. جالبه که خود آقای خطیب هم از طریق آقای ناطق نوری، باز مازندرانی، در واقع وارد عرصه ورزش شده بود و دو سالی رو رئیس کمیته انضباطی بود. که شاید جالب ترین اتفاقی که تو اون مقطع افتاد ماجراهای تیم داماش بابل بود که بعدا مشخص شد آقای قاسمزاده خودش حامی مالی این تیم رو معرفی کرده. و بعد در خبرگزاری ایسنا هست مصاحبه احسان لشکری که مدال جهانی و المپیک داره و میگه که چرا باید اصلا رئیس کمیته انضباطی ایفای نقش کنه در حضور یک تیم در رقابت‌های لیگ برتر، و حالا که اون تیم به تعهداتش در قبال ورزشکاران عمل نمی‌کنه پاشو کشیده کنار. و بعد در سال 92 که رسول خادم رئیس فدراسیون بود دیگه بیژن قاسمزاده کنارگیری کرد، چون ارتقا پیدا کرده بود و وارد دستگاه قضایی شد، دادسرای فرهنگ و رسانه که در بخش بعدی مفصل توضیح میدم. در مورد این دادسرای فرهنگ و رسانه این سالهای اخیر به خصوص خیلی شنیدیم، چون اغلب افراد فعالیتاشون رو فضای مجازیه و ظاهرا هم خیلی دقیق اینا مانیتور میشه. در ایران بسیاری از ورزشکاران این سالها آقای رستم‌پور با این دادسرا دست و پنجه نرم کردن، به هر حال باشون برخورد شده. یکی دو موردشو که خیلی یادشونه، خب یکیش به سر سوشال مکانی هست، موارد متعدد. شما چیزایی یادتون هست که برامون بگین که چه جور رفتارهایی بود؟ آیا این رفتارها بر اساس قوانین به نظر می اومد یا نه؟ مشخصا به طور کلی تجربه غلطی بود که بعد از آقای قاسمزاده دیگه کسی رو به عنوان پاسپورت ورزشی و شعبه ورزش منصوب نکردن. یعنی اگر مواردی باشه در حوزه ورزش به دادسرای فرهنگ و رسانه الان ارجاع بشه توضیح میشه بین شعبات، ولی طی 6 سال 92 تا 98 فقط بیژن قاسمزاده بود که حکمرانی میکرد اونجا. همون اتفاقی که در کشتی افتاد، یعنی دخالت غیر حرفه‌ای در متن ماجرا در این دادسرا هم رخ داد. یعنی دو تا چهره ما از بیژن قاسمزاده میبینیم در شعبه ورزشی و دادسرای فرهنگ و رسانه. یکی برخورد خوبیه که با ورزشی‌ها داشت، نمونه‌های متعددی بوده، بچه‌ها گفتن رفتیم اونجا با ما مثل متهم برخورد نکرد، خوشوبش کرد، بحث ورزش کردیم و بعدم گفت قضیه رو حل می‌کنم، جمع می‌کنیم ماجرا رو. ولی در قبال برخی چهره‌ها به شدت نفوذناپذیر بود، یکی مهدی تاج و دیگری آقای هدایتی. مسئله حسین هدایتی رو که آقای فقیهی به عنوان مدیر مسئول انتخاب مفصل نوشته که از من شکایت کرد، رفتم اونجا و منو از اتاق انداخت بیرون، با خود شاکی در رو بستن نشستن بحث اقتصادی میکردن و هر وقت ما میومدیم به پای او بلند میشد، رابطه مشخصا خوبی با او داشت. درباره مهدی تاج که اتفاقا پری شب هم در صدا و سیما بحثش مطرح شد، از بیژن قاسمزاده به عنوان سپر دفاعی مهدی تاج یاد میشد. یعنی از هر کسی که شکایت میکرد کارش زار بود. یعنی یکی از خبرنگارا که کارش به زندان فشافویه کشید صرفا به این خاطر که در تلگرام از آقای تاج انتقاد کرد و حتی موهاشو تراشیدن. یا مثلا نمونه محمد مایلی کهن خیلی جالبه. آقای مایلی کهن شوخی کرده بود، گفته بود که بعد از انقلاب تاج شده استقلال، مهدی تاج هم باید بشه مهدی استقلال. و بر سر همین مزاح آقای قاسمزاده داشت مینداخت زندان مایلی کهن، یعنی با قرار کفالت از اونجا خارج شد. و بعد رفتن دادگاه، قاضی تشخیص داد که خب این اصلا مسئله نیست، شوخی کردین با همین که چرا باید ما شما رو زندانی کنیم. یا مورد نادر فریاد شیران که دروازه‌بان تیم ملی بود به خاطر انتقاد از کیروش و تاج، او هم باز قاسمزاده خیلی سفت و سخت باش برخورد کرد و باز با قرار کفالت تونست از
مخمصه نجات پیدا کنه. صحیح. ما همه اینا رو که میشنویم، همه خاطراتی که همه آقایون فرمودین، یه چیزی خیلی روشن هست، اینکه خیلی به نظر میاد که رفتارها سلیقه‌ای است. اگر که آقای مثلا قاسمزاده از یک ورزشکاری خوشش میاد، رفتار دوستانه‌ای باش داره. اگر از یک روزنامه نگاری مثلا باش موافقه، با رویه فکریش موافقه، کمتر باهاش برخورد تندی داره تا اونی که نیست. آقای رحمانی، شما سال هاست که فعال سیاسی بودید، در دوره های مختلف هم زندان رفتید، تفاوت عمده میبینید از آغاز انقلاب تا الان؟ آیا تغییری کرده شرایط در قوه قضاییه از این نظر؟ ببینید، هم بله هم نه. ببینید، یه پیچیدگی های پیدا کرده، ولی یه چیز شما بگم، ما دادگاه ویژه روحانیت بود در زندان اوین. اینا وقتی که همه زندانی های غیر تواب آرزوشان این بود که نیمرو بخورن، یعنی تخم مرغ رو پخته نگیرن، بدانن اونا نیمروش کنن. ما یه بار آمارگیری کردیم تو بند 170 نفر از 200 نفر گفتن بعد از آزادان تخم مرغ نیمرو میخوام بخوریم، اولین غذای ایدئال ما. که آقای لاجوردی اینو کرده بود، تبعیض. همون موقع تو بند ویژه روحانیت همه چیز بود، مرخصی بود، گوشت سرخ کرده بود، آشپزخانه جدام داشتن، خب یعنی چراغخانه داشتن به اصطلاح. ببینید، این ویژگی بود. من سال 60 وقتی وارد زندان قزوین شدم، یه نفری بود قبلا شهردار قزوین بود، این آقای با آقای ناطق نوری میاد خانه روزه میخوام، اسمش آقای حاج داوودی گیلانی بود، ممکنه فوت کرده باشه. وقتی من وارد زندان شدم، خلاصه ما با این خیلی کشمکش داشتیم در دوره انقلاب، گفت دیدی رحمانی تو رو آوردن، من زودتر از تو از زندان میرم. ایشان مأمور خرید زندان شده بود، هر روز صبح از زندان میرم، شب میامد یه اتاق جدا داشت، خب تو زندان چوبین در قزوین. دسته که زندانی های مواد مخدر که من با اونا مثلا زندان کشیدم تو هم میلو دیدم. این همین شما آقای فاضل خدازاد اعدام میشه، آقای رفیق دوست میشه ناظر خرید زندان اوین، یعنی در حقیقت هم حکم کمی میگیره آزاد میشه. بعدن هم شما که میبینید این افرادی، مثلا حتی زن سعید امامی میاد میشه عضو سازمان قربانی ها شکنجه. ببین اینا که خودی هستن در نظام یا مورد عنایت هستن، از نظام طرد نمیشن، حتی اگه داد، حتی مجازات بشن، اینا بعد اینا در جاهای دیگه قرار میگیرن و ازشان استفاده میشه، چون اینا خودی هستن. اما بحث غیر خودی ها، حالا چه سرمایه‌دار باشن چه نباشن، جداست. ولی مسئله زندانی سیاسی خیلی فرق میکنه. مسئله زندانی سیاسی آقای حلوایی بود در زندان اوین، میگید این این حرف آقای لاجوردی تکرار میکرد، تو زنده ماندن یک زندانی سیاسی لطف نظام به اونه. از نظر اون شما اگه ولایت فقیه قبول نداشته باشی، از دایره کائنات ایران خارجی. روش سال 1380 بود، بعد یه بازجویی سخت، اون دستگیری ملی مذهبی ها تو اشرت آباد سپاه، یه بازجویی بود جوان به نام احسان، اسم مستار هم احسانشان اسمای جلال است، یه احسان و نمیدونم حمید و از این بازجو، همه از این اسم برای خودشان میذارن، اسمش آقا احسان بود. الان البته از منم جوانتر بود اون موقع دیگه. به من میگفت تو باز رو 67 میکشتم، ولی ما دردسر درست کردی. اون موقع بچه افعی بود، یعنی افعی شدی. ببینید حالا چی؟ میگفت شما ملی مذهبی‌ها یه ویژگی دارید، با هم اختلاف هم داشته باشید، اینکه ولایت فقیه قبول نداشته باشید همتون مشترکه. کسی هم که ولایت فقیه قبول نداشته باشه براندازه، و وقتی بیان میکنه باید دیگه نه به قول معروف هیچ جا نباشه. ببینید این نوع رفتارها دقیقا در جمهوری اسلامی استمرار پیدا کرده، این عوض نشده. الان هم آقای مصدق میخواد بگه آقا یا کانون وکلا ابزار دست من در قوه قضاییه خواهم بود یا نخواهم بود. ببینید الان که هیچ وکیل جرئت نمیکنه پرونده سیاسی بگیره، یه کاری پرهزینه کردن. این بلایی که من یه تجربه بگم، من داشتم بازجویی میشدم اسفند 1379، توی اتاق بازجو منو زد، در جا آقای قاضی حداد وارد شد که اونم اسم مستعاره، یا آقای قاضی حداد البی زمان خیلی اسمش ترسدا بود، صورت سرخ شده ای منو دید که من چند تا سیلی خورده بودم، بعد به قول معروف بگم تو داری بدقلقی میکنی، من بخوام حالتو بگیرم. آقای سلطانی در دادگاه سال 80 اینو مطرح کرد به خاطر تجربه دروغ و کذب،
همین آقای حتی ازش شکایت کرد آقای سلطانی پنج بار رفت زندان. بله. به خاطر اینکه همون چیزی که آقای حتی دیده بود. ببینید بازجوی من سال 65 به من گفتش که ما از 64 به بعد حکم ما میگیم نه حاکم شهر. بله. اینم موضوع جالبی حالا ما در موردش صحبت میکنیم. اینکه خیلی ها میگن همون حکمی که بازجوی به من گفت که مثلا برای تو 15 سال میبرن دقیقاً عیناً قاضی همون رو برید. مثل اینکه بازجو هست که به قاضی میگه چقدر. این حرفی که زدید آقای رحمانی جالب هست. آقای مهتبی آزاد که الان روزنامه‌نگاری هستن که خیلی در تلویزیون ها هم تحلیل های سیاسیشون رو میشنویم توییت کردن که این همین آقای منصوری یکی از سه نفری بود که زندگی منو تباه کرد. میگفت روی ولایت فقیه شمشیر کشیدی، خونت هدره. کبودی های بدنم رو نشونش دادم، گفت حقت بود، زبونت درازه. آقای خسروی شما هم تو اون سالها بازداشت شدید و اینها، هیچ وقت سعی کردید اینجور چیزها رو پیگیری کنید؟ آیا شنیدید از همکارانتون، از کسانی که مثل شما بازداشت بودن که سعی کرده باشن پیگیری بکنن؟ به کجا رسید؟ اصلا تصوری از پیگیری یک چنین اتهاماتی علیه بازپرسا، علیه بازجوها وجود داره یا نه؟ ببینید من قبل از اینکه وارد این بحث بشم میخوام یک چیزی رو در میان بگذارم. دوستان آقای تغییر رحمانی وقتی که دهه 60 رو بیان میکنن و روایت میکنن یا اوایل دهه 70 رو روایت میکنن، برای ما که دهه 60 و 70 زندان ها رو ندیدیم خیلی فضا غیر قابل باور هست و چیزهایی رو ایشان میگن که اصلا ما واقعا بسیار بسیار هراس انگیز و دلهره‌آور هست. در دوره به ویژه اون مقطع سال 88 هم چیزهایی رخ داد، یعنی نوع برخوردها موقع بازداشت شکلی بود که برای دوستانی که الان مثلا سال 96 97 98 بازداشت میشن برخوردهای 88 رو اصلا نمیتونن هضم بکنن، چون برخورد 88 به نسبت برخوردهایی که الان رخ میده خیلی برخوردهای سنگین‌تر و در واقع واقعا چکشی‌تری بود. ببینید الان ما توی روزنامه‌ها خیلی شاهد این نیستیم که ناگهان بریزند روزنامه چند نفر رو با خودشون ببرن، در حالی که در سال 89 مثلا روزنامه شب دو بار این اتفاق افتاد. بار اول آمدند سردلی، دبیر سیاسی، دبیر بین‌الملل و سرمایه‌گذار روزنامه رو بردن، بعد به فاصله دو ماه بعد اومدن ما رو بردن، ما رو یک سری دیگر دوستان رو بردن. حالا این سال 91 هم همین شکلی اتفاق افتاد به خصوص همین آقای منصوری که به سه تا روزنامه خیلی اون شب عجیبی بود که شروع کردن از روزنامه اعتماد جمع کردن، دیگه بچه‌ها زنگ می‌زدن وقتی که از اونجا اومدن بیرون ما می‌دونستیم که دارن میان، بعد رفتن روزنامه بهار و بعد در نهایت رسیدن روزنامه شب یک سر بچه و هیچ کس هم نمی‌دونست حالا کی جزء این لیست خواهد بود. سال 89 که در 22 بهمن منو تصویر کردن اتهامات عجیب غریب می‌زدن و این اتهامات حالا اغلب مال من که به دادگاه نرسید و نتیجه هم نرسید، من به دلیل فشارهایی که بهم اومد حالا بد شد و ناگزیر بودم بیمارستان و اونجا یک عمل قلبی رو انجام شد و بعدم آزاد کردن، ولی اصلا مال من به دادگاه نرسید. ولی اصلا نوع برخوردی که سال 89 میشد با نوع برخوردی که الان میشه خیلی خیلی فرق میکنه. من میخوام اینجا این رو ازتون بپرسم آقای خسروی، برخورد با روزنامه نگاران تغییر کرده اما آیا برخورد با فعالان سیاسی در مجموع عوض شده؟ چون مثلا ما الان خیلی میشنویم از فعالان سیاسی، فعالان حتی فعالان صنفی که اعتراضات مثلا اعتصاب دارن، کارگری فلان ها، که برخوردهای تندی میشه، حکمهای طولانی هم میگیرن. یعنی شاید الان دیگه با روزنامه نگاران اینجور که شما میگید اون برخوردهای مثل اون موقع نمیشه، ولی با یک گروه های دیگری از فعالان مدنی و سیاسی میشه. ببینید این که با روزنامه نگاران برخورد میشه، به نظر من برخورد اینها به تجربه و کمال رسیده، یعنی روشهایی پیدا شده که هزینه های قبل رو نداشته باشه ولی در این حال بشه کنترل کرد. متوجه بکنن. یعنی حالا اینکه خودسانسوری در درون رسانه ها حاکم شده، یعنی خود خیلی از مسئولین روزنامه خودشون برای اینکه دردسر ایجاد نشود خودشون اعمال سانسور میکنن در درون ساختار روزنامه ها و خب خود به خود کنترل شده دیگه، یه مقدار اون وضعیت اون شکلی که هست چیزی و ما یه چیز غیر رسمی هم داریم، خیلی دیگه امکان کار کردن برای خیلی از بچه‌ها وجود نداره، عملا شرایط رو چیزه فعلا. توی برخوردهای دیگر بله کم و بیش همین توریست، ولی تو بخش در واقع برخورد با رسانه من میخوام این نکته رو اضافه کنم که خیلی به نظر من نکته مهمیه و دوست ندارم که ناگفته بمانه. شما پرونده اقتصادی به این بزرگی وقتی داره بررسی میشه میبینید یک سر اون کسانی که در این پرونده نقش آفرینی کردن و الان متهم هستن کسانی هستن که در سانسور و سرکوب رسانه ها و مطبوعات و خبرنگاران نقش دارن. این بسیار بسیار نکته مهمیه، یعنی
ارتباط فساد با محدودیت رسانه و سرکوب روزنامه‌نگاران. کسانی که بیشترین نقش رو در خفه کردن صدای روزنامه‌نگاران منتقد داشتن و از نظر ظاهری هم بسیار بسیار انسان‌های متشرع و ولایی محسوب می‌شدن، الان می‌بینیم که عملاً این شاید کوششی بوده برای اون کارها و اون زد و بندهایی که پشت پرده انجام می‌شده. و این خفه کردن صدای روزنامه‌نگار منتقد، روزنامه‌نگار مستقل، همواره منجر به گسترش فساد شد. از منظر خیلی جالبی به داستان نگاه کرده آقای خسروی، این که در واقع همه این رو میگن که در واقع عدم شفافیت و نبود روزنامه هایی که بتونن خبرها رو به درستی و شفاف منتقل بکنن باعث فساد میشه، و جالب هست کسانی که با شفافیت روزنامه نگاران مقابله میکردن کسانی هستن که الان متهم فساد هستن. من میخوام آقای امیرقلی رو هم وارد این بحث بکنم. آقای امیرقلی، شما تجربتون در مورد اینجور برخوردها چیه؟ من میخوام بدونم که آیا شما و کسانی که همزمان با شما بازداشت شدن هرگز به این فکر کردید که بشه پیگیری کرد رفتارهایی که با شما شده رو؟ مثلا برید جایی فکر کردید که باشه که شما برید بگید بازجو با من این رفتار رو کرد؟ آیا این رفتار قانونی بود؟ هرگز اصلا چنین چیزی به مخیلتون خطور کرد؟ والا در پرونده ما به طور مشخص آقای اسماعیل بخشی و خانم سفید قجان پیگیری کردن که به جایی نرسید. اسماعیل سفید روز گمانم بیرون تو مقطع اول گفتن که آقا ما شکنجه شدیم، قرار بود بررسی بشه. زمانی هستن هیئت قوه قضاییه رفت به خوزستان و به اهواز رسید که اسماعیل بخشی در تهران با قرار بود نمایندگان مجلس دیدار کنه، دیدار صورت نگرفت. حالا این تجربه میگم پرونده اخیر ما، بقیه پرونده هم دوستان بودن که مورد ضرب و شتم قرار گرفتن در هنگام دستگیری، در بازداشتگاه، در زمان بازجویی. ولی شما نمیتونید به جای شکایت کنید، شما نگه میداره مدت زمان طولانی، یه جای آثار ضرب و شتم از بین میره. بعد کی میخوای شکایت کنی؟ متعرف. از خودش میخوای به خودش شکایت کنی؟ بری مثلا به بازجو آقای بازپرس بگی ایشون فلان کرد، آقای بازپرس اونجا نشسته. تو بارها من این رو دیدم تو بازداشت‌های مختلفم، میگم آقا تکلیف چیه؟ میگه بذار با دوستان ضابط صحبت کنم ببینم چی میگن. حالا شما میخوای به این بازپرس بگی از دوستان ضابط شکایت کنی؟ به نظر من اساسا کار منطقی نیست. حالا دوستان گفتن نکته بگم، باز هم تفاوت ها نه در اینها، شما مثلا میگم اعزام های درمانی، دوستانی که مفاسد اقتصادی دارن به راحتی اعزام های درمانیشون رو میرن، شده 15 روز، 20 روز، 1 ماه، 2 ماه تو بیمارستان هست. بده من اسم ببرم، آرش صادقی مدت هاست نمیتونه بره، آتنا دائمی مدت هاست تو در اعزام های درمانیش کنسل میشه. من یه روز میام میگن هزینه هاشو خودتون بدید، میگیم باشه هزینه هامون خودمون میدن. یه روز نمیدونم قاضی نازبرزندان مخالفت میکنه، یه روز بازپرس مخالفت میکنه، یه روز ضابط مخالفت میکنه. این تبعیض هاست که وجود داره. خیلی اشاره جالبی کرد آقای رحمانی، اینجا داستان دست اول دارن از وضعیت خانم محمدی. آقای رحمانی چه سنگهایی میندازن وقتی که قراره که شما مثلا تقاضای بکنید که بره خانم محمدی به بیرون از زندان مداوا بشه؟ چه جوری مخالفت میکنن؟ مثلا میگن این موزه میگیره، موزه میگیره مثلا مارو خواب موزه میگیره، این یه بحث دیگه است. این موقع مثلا شما میگه باید بره برای دکتر قلبش فلانه، میگن که متخصص نیست. بعد زمانو این برانور میکنم، یه بازی تو اعزام هست. اعزام در دهه 60 که مرگ بود، یعنی ما حاضر بودیم بمیریم اعزام نشیم، چون اعزام وحشتناک بود. ساعت 5 صبح باید بیدار می‌شدی، می‌رفتی ساعت 10 توی امین توی اون اتاق وای می‌استادی، ساعت 11 یهو می‌گفتن آقا اعزام امروز برگردیم. اون یه داستان دیگه است. حالا اعزام‌های دهه 70 80 یه خورده مثلا اجرا می‌شد. نرگس برخورد شما با نرگس بعد از رو کم کردن، میگه نرگس محمدی با ساکت بشه ما تا بدانیم رفتارش کنیم. این نرگس چگونه به زندان زنجان تبعید شد؟ دروغی گفتن وکیل با تو کار داره، خواستن دفتر رئیس زندان، بعد گفتن تو با تبعید بشی. ما می‌دونیم انتقال به زندان پروتکل داره، یه قاعده‌ای داره دیگه، نه که چند نفر ببینن پرت کنن آدم تو اتوبوس الان توی ماشین. الان نرگس در زندان، ببینید زندان زنجان اکثرا رفتن مرخصی، به نرگس مرخصی نمیدن، کتاب به نرگس نمیدن، کتاب درسی آموزشی انگلیسی به نرگس نمیدن. خب هیچ وسیله ای نمیدن. میخواد دارو میبری
انواع اقسام روش مانوک در میارن. توی اوین هم ببینید زندانیان سیاسی زن دارای یه سری محرومیت هایی هستن، فقط اونایی که گمنامن بیشتر محرومن. یعنی واقعیت خیلی چند تا زن هستن در ارتباط هم داعش گرفتن، شوهرشون داعشی بودن تو زندان اوین هستن که بچه های شیرخوار داشتن، برخی از این خانم ها برای اینا شیر خوش از پول خودشان تهیه میکردن. حالا شما دارو میگیری با پول خود تحویل میدی بازی در میارن. بستگی داره زندانی اسمش چیه، دقیقا. چه موضعی داره این گمنامی. این هم مسئله جالبیه که اشاره کردید، با توجه به اینکه مثلا در بحث اقتصادی هم ما زندانیان گمنام کمی نداریم که زندانی هستن و هیچ کس راجبشون نشنیده. آقای امیرقلی، شما میخوام در این باره بیشتر بگین، شما به هر حال فعال اقتصادی هستین، میشناسید اینها رو. چه جور کسایی معمولاً کسانی هستن که ما نمیشنویم در موردشون ولی در اوین بازداشتن به خاطر مسائل اقتصادی؟ آقای رحمانی اینجا میگن که این کسانی هستن که به نظام مربوط نیستن، بخش خصوصی واقعی ممکنه هستن، کسانی هستن که احتمالاً منافعشون در تضاد با منافع بخشی از قدرت قرار میگیره. تجربه شما هم همینه؟ این دوستان زیادی من تو دو مقطع متفاوت در اوین میگم بودن در زندان ها، فعالین بخش خصوصی بودن و مشکل بزرگ اینها با بانک ها بود. اکثرا شاکیشون بانک ها بودن، نمیتونستن تقاعدشون بانک را بدن و همون اقصا مشکلات تحریم و غیره به یه بخششون بود. یه بخش زیادی از زندانیان مالی که حالا واقعا چه میگه زندانیان مهریه بودن، زندانیان که شاید بخواد با عقل واقعا زیر با 100 میلیون پول میتونستی شما یه سالن آدم رو تو زندان اوین آزاد کنی. آدم هایی که فقط به خاطر مبالغ جزئی که لاراحت بگم تو کاسبی طرف کم آورده، یعنی کسی که بخواد پول بخوره نمید 5 میلیون 10 میلیون بخوره، بخواد 10 میلیون بیاد زندان. اینها کم آوردن و در مقابلش آدم هایی هستن با چند هزار نفر شاکی به عنوان حالا تو بخش خصوصی میاد، طرف میره بازپرسی میاد. من اینو به عینه دیدم 40 پارسال بود، 40 سال گذشته، دو سه روز قبلش رفت بازپرسی، اومد 600 تا شاکی جدید بهش دادن، یه زندان رو 40 نهار داد. و هیچ کس هم میگه آقا تو با این هم بدهی چه شکلی یه چند هزار نفر آدم نهار میدی؟ این فساد یعنی اینجا فقط واسه اینکه رئیس زندان بگه من 40 نهار دادم، به این آدم پوانم میده، امتیازم میده، 1001 فرآوردش راحتیش هم فراهم میکنه. من میخوام آقای رستم‌پور یه مقدار راجع به این قضایای فساد در بخش ورزش زیاد بیشتر برامون بگم. من اینکه ما هر روز تقریبا خبرهایی در مورد فساد در بخش ورزش میشنویم، کلی هم بیشتر از بقیه بخش‌ها راجبش مردم خبردار میشن، چون مردم در مورد ورزش پیگیرن و بعدم چیزهایی هست که بیرون میاد معمولا از جاهای مختلف، حالا نمیدونم به چه شکل. نقش آقای قاسم‌زاده در اینجور پرونده ها هم بوده یا نه؟ خوبیه. آقای قاسم‌زاده به عنوان یک پابلیک فیگور، یعنی فراتر از قاضی، در سطح جامعه ورزش مطرح شد. استادیوم آزادی میومد وی آی پی مینشست، در مراسم برترین های فوتبال به جای یک پیشکسوت او بود که میومد جایزه میداد به بازیکنان و رفت آمد خانوادگی با مهدی تاج. حتی یکی از دیدارهای آقای تاج که رفت در مراسم ختم پدر همسر بیژن قاسم‌زاده در بابل، عکسشو هم دادن رسانه‌ها، یعنی خبرنگارای ورزشی حواستون رو جمع کنین که اصلا شوخی بردار نیست. خب حاصل اون اتفاقات چی بود؟ یعنی تنگ شدن عرصه نقادی برای روزنامه‌نگاران ورزشی، اوضاع امروز فوتبال ایرانه، یعنی کاملا به زیان منافع فوتبال ایران. فدراسیونی که الان رئیس نداره، اساسنامه نداره، هر لحظه ممکنه فیفا تعلیقش کنه، کمیته انتقالی بگذاره، تمام تیم‌های ملی زنان و مردان در همه رده‌های سنی در حال حاضر هیچ برنامه‌ای ندارن، بلا تکلیفن، بعضی از تیم‌ها اصلا سرمربیشون هم مشخص نیست. لیگ در کشورهای مختلف بعد از ماجرای کرونا داره سر می‌گیره، در ایران هنوز بس بر سر اینه که برگزار بشه نشه، هر تیمی یه سازی میزنه و پر از پرونده‌های فساد اقتصادی در فدراسیون فوتبال بنابر اون چه که در رسانه‌های داخلی می‌خونیم. یعنی وقتی که اجازه انتشار مطالب واقعی و نقادی توسط روزنامه‌نگاران و رسانه‌های مستقل ورزشی داده نمیشه، اونا محدود میشن، به زندان میفتن، برای تامین وثیقه دچار مشکل میشن، حاصلش این میشه که در کوتاه مدت چنین فوتبال ایران به چنین ورطه هولناکی میفته و طبیعتا سهم آقای قاسم‌زاده بسیار پررنگه در این ماجرا.
آقای خسروی، یک بحثی مطرح کردید شما در مورد بحث شفافیت. من میخوام ادامه اون رو بشنویم از شما با توجه به اینکه ما سال هاست که در مورد خودسانسوری میشنویم. اینکه این فضای مجازی الان این فضا رو باز کرده که مثلا ظرف یکی دو روز گذشته، ظرف این چند روزی که در مورد پرونده آقای طبری خبر منتشر میشه، دست کم توییت میشنویم از روزنامه نگاران، توییت میبینیم از روزنامه نگارانی که در یک دوره تحت بازجویی های ایشون بودن یا مثلا حکمشون رو صادر کرده آقای منصوری، راجبش میگن، ولی در روزنامه ها به صورت رسمی هیچ وقت راجب اینها نمیتونید طبیعتا بخونید به خاطر اینکه برخورد میشه. فکر میکنید آیا این کمکی میکنه به تغییر این رویه؟ فکر میکنید که آیا میشه امیدوار بود؟ من قبل از اینکه این پرسش پاسخ بدم، این دوستمون که خاطره رو هم یاد درست میفرمه، سال 89 هم ترتیب در واقع بند 7 و 8 اینجوری بود که زندانیان مالی بودن، بعد زندانیان مهریه، حالا اینکه مهریه میگم تصور نکنید خیلی تعداد سکای زیاد آدم 14 سکو این هم چیز بود، و بعد زندانیان سیاسی قبل از اینکه تفکیک بشن ببرن بندای دیگه. و در مورد اینکه خیرات میکردم، من خودم این خوردم این رو. آقای جزائری ایام فاطمیه بود پشت و بلنگو گفتن که امروز کل این دوتا بند، کل بند مهمان و در واقع های صفحه های جزائری مرغ دادن و اون امور خیلی مفصلی دادن تو بلنگو هم اعلام کردن. ایشون میگن خودم مثلا شاهدش بودم که بسوار که نظری هم میدن در زندان. بله ایام فاطمی، بله بله من خودم اینو خودم شاهد بودم. آقای جزائری دادن و بعد پشت بلنگو هم اعلام میشد که امروز مثلا دیگه زندانیا قضا درست نکنن که قضا امروز مثلا زور آقای جزائری مهمون کردن کل بعد. راجع به این فاصله، در واقع این مسئله شرایطی که داره رخ میدهد در حال حاضر، من ببینید اینکه شما وقتی که یک قاضی که خودش درگیر پرونده فساد هست از اون طرف مسئول رسیدگی به در واقع پرونده مطبوعاتی است، سال 91 احکام فله‌ای گسترده صادر میکنه برای سه تا روزنامه، میان در سه تا روزنامه تعداد زیادی از روزنامه‌نگاران رو بازداشت میکنن و اغلب اون پرونده ها هم با وجود اون، من یادم میاد چیزهای بسیار عجیب غریبی گفته میشد، نمیدونم پروژه چشم روباه، نمیدونم یه همچین چیزهایی گفته میشد، تعداد زیادی روزنامه‌نگار بازداشت شدن، در نهایت از اون پروژه هیچ چی در بیرون نیامد، اغلب یا با احکام تعلیقی در واقع یا احکام توی پرونده ها جمع شد. پرونده خود من که سال 89 بازداشت شدم اصلا به دادگاه نرسید. یعنی خب وقتی که همچین چیزی رخ میدهد، آیا انتظار هست که مثلا شما باید انتظار داشته باشید که روزنامه ها برن در مورد این آقا مطلب بنویسه، وقتی که این آقا خودش پیش و قیسی دست خودش و در واقع این کار رو انجام میده؟ من امیدوارم این اتفاقی که افتاده در جانشینان یعنی تغییر رویه ایجاد بکنه، واقعا امیدوارم که دیگه شاهد همچین چیزی نباشیم، ولی من کاملا باورم این هست که این ارتباط داره کاملا فساد و فشار بر رسانه ها. اگر شاید برای افکار عمومی که به 4 تا روزنامه نگار یا خبرنگار فشار وارد میشه، چندان برای مردم خیلی معناش روشن نباشه، براشون اهمیت نداشته باشه در این فشارهای اقتصادی و شرایط دشواری که همه مردم باش درگیر هستند، ولی اگر بشود این رو تبیین کرد و بیان کرد و روشن کرد برای همگان که فساد رابطه بسیار وسیقی داره با این فشار بر رسانه ها، اون موقع میشه امیدوار بود که این فضا تغییر بکنه. این که حالا راجبش توییت میشه، به نظر من بله، به هر حال اون موقع اصلا شما نمیتوانستی روایت بکنی، الان خوشبختانه خیلی از دوستان دارن روایت هاشون رو اصلا این آقا مینویسن، اتفاقاتی که براشون افتاده رو دارن روایت میکنن، و این احتمالاً منجر خواهد شد که شاید امیدوارم که منجر به تغییر رفتاری بشه در کسانی که در بازپرس‌هایی که به راحتی حکم بازداشت صادر میکنن، حکم زندان صادر میکنن و شرایطی به وجود میارن که اون حالا اون حکم شما صادر میکنه، نمیدونی که تبعات سنگینی در خانواده اون فرد و روح و روان اون خود اون فرد و خانوادهش خواهد داشت که قربانی این اتفاق خواهد. آقای خسروی، شما اشاره کردید که اگر روزنامه ها آزادی عمل داشتند میتونستن شفافیت عمل بکنن و این اتفاقا نمیافتاد. الان در خارج از ایران به خصوص مخالفان حکومت جمهوری اسلامی میگن که این دعوای دو طرف حکومت هست، اصلاح طلبا، اصولگراها، فلان اینها، و این روزنامه ها هم که اغلبشون حالا وابسته به یکی از این جناح ها هستن و هر چیزی که در این روزنامه مطرح میشه زدن جناح مقابل هست، بنابراین تو این شفافیتی در نمیاد. پاسخ شما به عنوان روزنامه‌نگاری که تو این فضا سالها کار کردید چیه به این حرفا؟ ببینید
بخشی از این حرف ممکنه درست باشه، یعنی در یک شرایطی شما راجع به مثلا وقتی که تیم آقای آملی و لاریجانی در قوه قضاییه در قدرت هست، شما نمیتوانید نزدیک ایشون بشوید. ببینید فرض بفرمایید یه پرونده فساد روشنی مثل قضیه آقای فاضل لاریجانی برادر ایشون که خب فیلمش تو مجلس هم پخش شد، فرداش امکان این نبود که ما حتی راجع به اون فیلم بنویسیم. من اینو چند بارم گفتم، ما هر وقت می‌خواستیم راجع به فیلم مجلس بنویسیم باید فکر کنیم مثلا اسم فاضل لاریجانی رو نمی‌شد آورد، همون فیلمی که آقای مرتضوی توش بود با آقای فاضل. بله بله، شما اصلا می‌خواستید راجع بهش بنویسید، نمی‌تونستی بنویسی فیلم فاضل لاریجانی، باید می‌شد فیلم پخش شده در مجلس یه جوری از کنارش باید می‌گذشت. من اینو میفهمم که در یک شرایطی، ولی من به هر حال هر گونه اتفاقی رو که منجر به این بشود که حتی اگر در بازی‌ها و جدال‌های جناحی باشد، این منجر به این بشود که بخشی از فساد رو بشود در پیش چشم افکار عمومی افشا کرد، مثبت می‌دارم. یعنی این قبول دارم که بخش‌هایی رو همچنان طبیعتاً نمی‌شود بهش پرداخت، ولی اینکه بگوییم خب حالا این هم اصلا نمی‌شود در واقع اصلا هیچ اتفاقی در ارزشه، من این گونه به قضیه نگاه نمی‌کنم. یعنی فکر می‌کنم از این فرصت به هر حال باید استفاده کرد، رسانه‌ها بیشتر بر روی شفافیت و روی در واقع پیگیری دقیق ماجرا فشار بیاورند و از همین شرایط تا حد امکان استفاده کرد. البته طبیعتاً این گونه هست که شما ممکن است که میگم این اتفاق رو شما 2 سال پیش 3 سال پیش آقای طبری همین بوده، این آقای باسپورت هم همین بوده، اون یکی هم همین بوده، ولی خب کسی جرأت نمی‌کرده یا کسی نمی‌توانسته راجع به چیزی بنویسه، ولی حالا که فرصت هست به نظر من باید از این فرصت استفاده کرد و روایت کرد و نوشت. آقای رحمانی، صحبت الان بیشتر راجع به فعالان مدنی، روزنامه‌نگاران، فعالان سیاسی هست که ما معمولاً بالاخره خبری جزئی ممکن است از تمام بازداشت‌های اینا به نوعی مخابره میشه و میشنویم. بخش عمده از کسانی که ظرف 96 به این سو بازداشت شدن کسانی هستند که هیچ اسمی معمولاً ندارن، کسانی هستند که ما نمیشناسیمشون، سابقه سیاسی نداشتن، بیشتر به خاطر مشکلات حالا یا معیشتی یا مخالفت با حکومت جمهوری اسلامی به زندان افتادن و اصلا خبری ما ازشون نداریم، به خصوص در شهرستان‌ها. فکر میکنید اگر در تهران وضع این هست، شما یه شنیدید که در شهرستان ها چه خبر هست با توجه به اینکه این چیزها رو دنبال میکنید؟ خربزه درخت گردکان بی درخت گردکان بی بزرگی درخت خربزه الله اکبر. من زندان شهرستانم کشیدم، اصلا زندان شهرستان به خصوص وقتی طرف استان آذربایجان غربی میری یا کردستان میری خیلی مشکل بیشتره، یعنی سختی یا خیلی بیشتره. اصلا انسان شک نکنید، حتی توی اروپا شما وقتی از زندان به طرف شرق فرانسه میری تبعیض جاها بیشتره، البته اینجا تو قانونمندتره. قاعده است کشورهای متمرکز مثل ایران که سیستم ملکداری متمرکز دارن بعد از مشروطه و کار یه مقدار بدتر شده، این خیلی سخت‌تره، اصلا صدای زندانی نمیرسه. میگن چیزایی که اتهامای نرگس محمدی کانون مدافعان و باشه حتی بخش از ملی مذهبی ایران طرفدار این بود که ما سعی می‌کردیم صدای کردهای تحت ستم هم باشه یا صدای شهرستانی ها هم باشیم. یک از مشکلات اینا با ملی مذهبی ها این بود که تو شهرستان ها هم فعالیت میکردن و این صدا میامد تو ایران فردا. رسما اینه به خود من میگفتن، من همین کسی بودم که مسافرت زیاد میکردم و به این خاطر یکی از جرایم من این بود با این بس کردم. ببینه تو شهرستان ها و خصوص تو استان هایی که مسئله مبارزه مسلحانه هست اصلا صدای مدنی وجود نداره. باجوی اطلاعات رسما میگه یا برو اون طرف یا به طرف ما. مش کامل تو تهران به اینکه یا ولایت فقیه قبول داری یا ولایت فقیه قبول نداری برانداز. حالا با یه لطایف الهیانی ببینید این ویژگی وجود داره خیلی شدیده، من خودم دیدم این تبعیض چیزه. ولی یه چیزی درباره 96 و 98 گفتید، این خیلی مهمه. ببینید فازی از اعتراض در جامعه ایران اومد به معیشت و نان. خب اصلاح طلبی با توجه به سرمخش لیبرالیسم خودش اصلا به عدالت توجه نمیکرد. ما هم تو جریان اصلاح طلبی مغلوب بودیم چون ما به عدالت توجه میکردیم. ما هم گفتن دیدگاه شما درست نیست. خب اینا افشار اومدن اعتراض کردن 98 96، اصلا شما نمیشناسی اینا حق اینا خیلی. ببینید یه تجربه به شما بگم، زندانه به میزان مشهور بود دن خودش کمتر کتک میخوره. در دهه 80-90 این 60 فرد و شخص میزدن تا تو اعتراف کنی یا خسته بشی یا فرسوده بشی. بلایی که خانم سودایی سودایی آوردن و هزاران نفر.
ولی زندانی که مشهور نباشه، دانشجو که مشهور نباشه، یه باید بترسانیم دفعه بعد نیاد. این بترسانیم دفعه بعد نیاد راه برخورد بازجو باش تون میکنه. حالا امکان داره کابل نزنه، ولی انفرادی طولانی، شما دقت بکنید کسی که یک ساعت نمیدونه از موبایلش جدا بشه، یه ما بیندازنش تو انفرادی و این انفرادی هم ظالمانه باشه. الان میگن هر 15 روز یک بار شما تو انفرادی باشی باید این تجدید بشه حکمش، ولی قاعده برای زندانی سیاسی وجود نداره. ولی که تو شهرستان ها کسان وجود نداره. اونی که تو خیابان میگیرن به خاطر اعتراض اجتماعی یا معیشت مثل نعابان فلان و همسالم، اصلا این اصلا به حقوق خودش حتی زبان بیان درست نداره. اون منتها اون اپوزیسیونی که مدعی است که سخنگوی اینات باید اسامی اینا رو بده. در جنبش سبز یک نفر دستگیر میشد، سبزها اطلاعات کامل ارتباط با خانوادهش برقرار میکردن، چون رابطه وجود داشت. الان همه اینا رو زدن و اینا بیشتر تحت فشارن، باید اینا رو شناخت، مطرحش کرد، ازشان حمایت کرد. آیا امیرقلی، آیا میشه این کار رو اینجور که آقای رحمانی میگن انجام داد؟ به هر حال تعداد زیاده، تعداد معترضان معیشتی کارگری زیادن. آیا هیچ یعنی در واقع یک سیستمی وجود داره که بشه در مورد اینا اطلاع رسانی درست و دقیق تری کرد؟ اطلاع رسانی حالا به حال تا این اعتراضات دوستانی که در دی ماه 98 بازداشت شدن رو آبان ماه 98 رو خواهی میکنم، دوستانی که تو فشافویه بودن اسامی کاملشون تا کسانی که تا چند بعد از اتو زندان بودن در اومد منتشر شد که قرارهاشون تبدیل شده و توانایی تبدیل قرار رو ندارن. در مورد 96 هم اتفاق افتاد، ولی این اتفاقی در 96 و 98 افتاد این بود که در شهرهای تمام ایران این گسترده بود. تو خیلی از شهرها خانواده ها رو میترسونن، اطلاع رسانی نمیکنن. من از اینکه 80 روز تو همین چند وقت تو اسفند ماه و 80-90 روز زندان اهواز بودم، این رو به چشم میدم. آدم هایی که یک خانواده شب 20 نفرشون تو زندان بودن به خاطر اینکه بعد از اون قصه حالا تیراندازی به رژه و ترور یکیشون رو میخواستند. و اینها واقعا نوع زبانی که بعدا زبان فارسی خیلی هاشون خانواده هاشون بلد نیستن، نمیتونن ارتباط بگن، ارتباط گرفتن سخت، ترسوندنشون، سطح روابط اجتماعیشون انقدر نیست که بدونن با آدم ها چه شکلی میشه ارتباط گرفت. و اینها زیادن در زندان شیبان اهواز امسال. حالا بعد از اعتراض های خود مشهور شد، بند 58 ممنوع از زندانیان گمنام عربه که اگر جرم اکثریتشون اینه که به زن دستگاه امنیتی یک نفر از اقوام اینها رو با داعش همکاری داره. اینها خیلی زیاد متاسفانه روشون میگم سخت کار کردن. حداقل باز میگم تو تهران ما تونستیم این کار رو بکنیم، ولی تو دیگه زندان شهرستان واقعا سخته و کمکاری شده، باید بپذیریم. آقای رستم‌پور، به عنوان سخن آخر همش یک دقیقه وقت داریم، شما جنبندی دارید از این حرفا؟ فکر میکنید که در بحثایی که کردیم در بخش ورزش های امیدی هست که بشه این فساد رو به نوعی کنترل کرد با این اتفاقی که الان در قوه قضاییه در جریانه؟ با این روندی که بر ورزش کشور حکم فرماست هیچ امیدی نیست. جالبه که فردا سالگرد آخرین قهرمانی ایران در جام ملت‌های آسیا 1976 بدون گل خورده، در حالی که ما بعد از انقلاب دیگه قهرمان نشدیم 44 ساله و باز هم با این روند قهرمان نخواهیم شد، چون مسئولینی که میان برای کسب جام قهرمانی نمیان. که یک ورزشکاری مثل سروش احمدی 2019 مدال جهانی تکواندو میگیره، 2020 داره با ماشین مسافرکشی میکنه. مسئولینی که میان برای بهره برداری اقتصادی میان، که این همه پرونده فساد اقتصادی در فوتبال است و اشاره آخرم به مهمترین جام فوتبال ایران در دو دهه اخیره که تیم ملی فوتسال زنان به دست آورده دو سال پیش، ولی هنوز اون پاداش 22 میلیون تومانیشون رو این بازیکن‌ها نگرفتن. مگه این چه رقمیه که رئیس جمهور پیام تبریک داده، رئیس مجلس داده، وزیر ورزش داده، ولی این پول رو نمیدن؟ چون این قهرمانی رو نمیخوان و براشون اهمیتی نداره. ممنونم از شما، ممنونم از همه شما که توی این برنامه شرکت کردید و ممنونم از شما که بیننده صفحه آخر هفته هستید. برنامه بعدی ما روز سه‌شنبه خواهد بود. شب و روزتون خوش.